کربن زدایی خودروی تیبا با مشکل کمبود شتاب. بریم برای رفع این مشکل. مواد کورتیزون رو وارد میکنیم و با گذاشتن چند دقیقه با این کربنایی که نرم شده مواجه میشین که از جای شم میزنه بیرون و کاملا سر پیستون رو تمیز میکنه بدون هیچ ایرادی. حالا نوبت ساکنه. همونطور که میبینی ببین چقدر کثیفی و کثافت رو میکشه بیرون. اینا دقیقا همون کربنای سفت روی پیستونه که مایع نرمش میکنه و ساکشه میشه. حالا اینم نتیجه. کربنای خیلی کثیف. حالا ما برای اینکه خیالتون راحت بشه که دیگه کربنی وجود نداره یه بار دیگه کورتیزون رو وارد میکنیم. حالا با گذشت 1 رو 20 دقیقه نگاه کنید دیگه اون کثیفی قبل رو نداره و تقریبا شفاف داره خارج میشه. حالا این دستگاه با گازی که تولید میکنه از دریچه گاز وارد میشه و کل منیفولد و سوپاپ و لاستیکی سوپاپ و اینا همه رو تمیز میکنه و از اگزوز خارج میشه و تو مرحله آخر مواد مخصوص رو وارد کاتالیزور میکنه